درود و احترامات خدمت همه شما خوبان. امید که از گزند روزگار در امان باشید، همچنان صحتمند و سر حال باشید. دوستا شبکه تریپل اچ خوش آمدید. خب دوستا، ما چند درس قبلی را دو درس قبلی را روی کاستم براشیز کار کردیم. گفتم برای شما که کاستم براشیز شاید درسایش دور دراز شود. خب خیلی آپشنایش برای شما گفتم. امروز روز سوم است که ما روی کاستم براشیز کار میکنیم. خب امروز یک قسمت ها و یک تعداد چیزایی که در روی کاستم براشیز، در تعداد چیزای مهمی که مانده برای شما میگم. امروز آخرین درس کاستم براشیز است. بعد از او تمام میشه میریم روی اکشنز که شما چطور بدونید اکشنز خود شما مثل کاستم براشیز جور کنید که در روزش برای شما بگم. خب دوستان، امروز روز سوم است که روی کاستم براشیز کار میکنیم. خب بیاین ببینیم که چی چیزایی در کاستم براشیز پیش شما جا مانده. گفتم یک قسمت های از سیتینگز کاستم براشیز مانده که امروز رو برای شما توضیح میدیم. خب سیتینگز کاستم براشیز شما میفهمید که یا برین از روی ویندوز برین براش سیتینگز هست، یکی درسته و دیگه چیه؟ F5 میزنید. خب این دیگه یاد گرفتن کسایی که ندید درسای کاستم براشیز از صنف اول دوم شد، درسای اول دوم در لینک بالا مراجعه کنید برایشون. درس اول دوم کاستم براشیز است. خب ما در اینجا اندم روی چی سلکت است تریپل اچ براشیز دو دونه جور کردم، یکی حلزون و یکی فلاورز. درسته اینی حلزون بود که سایز براش خورد کنم برای شما راحت فهمیده میشه. یعنی حلزون بود و دیگه چی بود؟ فلاور بود. یعنیش هم فلاور است. خب این رو دوباره کنترل ال میکنم، پیچ سفید میکنم، روی لیر جداگانه کار میکنم. خب امروز یک سر تنظیمات دیگر روی از اضافه میکنیم. اولین چیز مثلا چی؟ ترانسفر. خب بیاین روی ترانسفر که آمدیم کلیک هم بکنید تا پراپرتیز فعال شود. خب این فلاور ما چی بود؟ این رو انتخاب میکنیم. خب این یکی است. ببینید روی وقتی که ما روی ترانسفر کلیک میکنیم ببینید اوپاسیتی جیتر داره، این میتونید کم و زیاد کنید. دیگه فلو جیتر میتونید از اینجا کم و زیاد کنید. این برای شما فهمیده میشه که از ترانسفر در اینجا شما میتونید هم تنظیمات زیر این د پایین سیکنید. نه وقتی که شما این برش رو میگیرین در پایین برای شما فهمیده میشه که یک این در حالت برای شما وقتی زیاد میکنید. خب این چیزا رو خود شما کار کنید تا یاد بگیرید. درسته؟ ما امروز روی یک سری چیزای مهم میرم. خب دیگه است مثلا تکسچر داریم. درسته گفتم تکسچر برای شما میگم. خب اینی برش که اول انتخاب کرده بودم یعنی درست است. ببینید حال من روی تکسچر هم کلیک کردم. اینا شما تفاوت ببینید من زوم میکنم برای شما چیه؟ اینمی تکسچر روی اپلای کرده. دیگه از تکسچر داخل از شما میتونید مثلا خیلی چیزا رو روی اضافه کنید. مثلا این تکسچر میخوان روی اضافه کنید. درسته؟ و یا یک چیز دیگه از اینجا دیگه ایش میتونید روی برش خود داخل برش خود تکسچر میتونید انتخاب کنید و در اینجا از او گریدینت استفاده کنید. از گریدینت هایی که روی خود فتوشاپ به شکل چی داده اینه در اینجا شما در روی از برش هم چندین دیگه فعال میشه. خب دیگه در روی از این اسکیل داره و دیگه بعضی تنظیمات دیگه داره که اسکیلش چقدر باشد، برایتنس باشد که روز برایش میگفتیم. دیگه در اینجا نیست. ببینید اینجا گزینه دیگه به نام مود اضافه داره. ما که این مود رو بزنیم این یک دیگه در این رسم کنیم. ببینید تغییرات روی این مود میگیرم. مثلا این بار اینیش میگیرم. ببینید روی از فهمیده نمیشه چون بک‌گراند هم سفید است. خب روی از این گزینه‌اش یعنی کاسته از چی است؟ بخش تکسچر که این تکسچر روی زو اپلای میکنه. دیگه یک چیزی دیگه داریم به نام نویز. مثلا نویز دیگه اوقات فهمیده نمیشه. من نویز را یک برش چی میگیرم؟ برش معمولی میگیرم. این برش های اینی برش رو میگیرم. خب روی ذکر رفتم اینا روی نویز کلیک میبینیم. نویز یا سیتینگز نداره، فقط یک کلیک رویشه. این ببینید در چهار طرف برشم نویز اپلای کرده. اینه اگر من نویز پاس کنم یکی دیگه بکشم برای شما تفاوت فهمیده میشه. یعنی است و نیش نویز است. دیگه چی داریم؟ مثلا ویت اج داریم. یعنی یک چیزی که مثلا اینی یک شکل برای شما میکشه. ببینید نه این وقت شما برش را چی بگیرید خیلی راحت برای شما فهمیده میشه. اینمی برش هارد میگیرم. فرض کن رنگ از زیر تغییر میدین. من مثلا رنگ زرد میگذارم اینی را. خب دیگه صفحه خالی نماند اینجا. بیاین اینجا رسم میکنیم. اینه ببینید در اینجا کسته چی شد برای ما اجرا اضافه کرده و قبلش گزینه نبود. درسته؟ شما اجرا در اینجا اضافه کرده. خب یک چیز دیگه داریم به نام دوال براشیز. ببینیم دوال براشیز ما در کجاست. اینه دوال برش. درسته؟
روی دوال براش مثلا یک خو اینی براش ما است، درسته؟ مثلا من چی یعنی اچ پاس میکنم، اینی براش ما است. شما اینا خوب ببینید، اینی براش ما است. من در روی از یک براش دیگه اپلای میکنم، در روی این مزی براش یک براش دیگه اپلای میکنم، روی از براش فرض کنید چی را اپلای میکنم، اینی را اپلای میکنم. نه ببین در روی این باز تنظیمات از شما از اینجا بیاین مثلا اسکیلینگ اسکیترش زیاد کنید دیگه، اسپیسینگ یک چیز دیگه برام اسپیسینگ مطمئن باید داشته باشه. این اسپیسینگ چی؟ من این وقتی که اسپیسینگش زیاد بکنم فرض کنید روی چی را اپلای میکنم، یک چیز دیگه ده خوب کلا روی فریمز آمد، درسته؟ این را اپلای میکنم و اسپیسینگ از زیاد میمانم، جیترش هم زیاد میمانم. شما خود شما این رو تمرین کنید، برای شما اسپیسینگ یک ما داخل بانم چی کار میشه. خب در روی زیبرش دیگه برش اپلای شد، درسته؟ دوستا ما یک چیز دیگه که برایش امروز قرار است نشان بدیم. خیر دیگه چیز زیاد نمانده که شما را زو یاد بگیرید. فرض کن ببینین من برش های خود قبلا لود نکردم، این امروز لود کردیم تا برایش ما فهمیده شد. این برش ما انتخاب است، ببینین در روی چند چیز دیگه اضافه شده. یا خوب ببینین امو فولدر تریپل اچ داریم، نه؟ این از تریپل اچ به پایین سعی کنین چند چیز دیگه داریم ما که رو نو اپلود کردیم. خب دراگن ببینین این خود ما بس چی از برش خسته یک شکل اینجور کردیم دوستا. خوب ببینید دیگه مثلا این دراگن است، سعی مختلف است. خب ما سایز همین رنگ برش بره می رنگ درست است، خیر است، رنگ مهم نیست. خب باز دوباره کنترل ال میکنیم، فقط برای شما برش ها را چی کردم نشان دادم. ببینین دیگه حالت های دراگن است. دیگه از او گذشته مثلا بازم برای شما اگه نشان بدیم ویدیو خیلی دراز نشه و ببینین پایین ما دراگن اینجا رقم های مختلفش من جور کردم، درسته؟ بعد از او چی داریم مثلا دراگن برشیز any everything خود تریپل اچ دیگه چیه everything nice ببینید سکن اینجا یک سر چیزا داره. ما سایز برش کلان میکنم، اینه در روی ازی خیلی چیزای دیگه داره. خب دیگه اینجا زیاد داره که شما اینا رو منظور چیه که اینا رو شما میتونید در دیزاینینگ خود استفاده کنید توسط برش ها. بالفرض ما خیلی برش زیاد شده، لود کردنش هم سخت شده، درسته؟ فرض کو اینجا یک چی داریم، یعنی فریمز اینجا ببینید این فریمز داریم. شما سایز این شکل داخل از یک عکس میتونید راحت چی یعنی یک فریم اینجا ایجاد کردم. مثلا نیو لیر میگیرین فریمز و دوباره لیر بگیرین، ببینید این یک فریم ایجاد شد. شما این کلرایز میتونید هر کار میتونید توسط این فریم. خب این توسط چی جور کردین؟ یک برش اینا میار آماده چی رقم جور کنین. خب برای از این کار کسا من این کنترل ال میکنم، سفید میکنم. مثلا شما چی رقم میتونید برش ها رو آماده کنید که روزم برایش میگفتم دیفاین برش میکنید. خب مثلا بالفرض من روی چی میرم، گوگل میرم نوشته میکنم مثلا پروت، بالفرض پروت من یک توتیر میگیرم، درسته؟ بالفرض اینمی توتیر میگیرم، این توتیر میگیرم کاپی میکنم از اینجا، کاپی ایمیج. خب روی فتوشاپ خود میرم اینجا کنترل وی میکنم پیست میکنم، درسته؟ ایرم خورد میکنم. خب یک دیگه این رو چی کار میکنم؟ از طریق چی میرم بلک اند وایت میکنم، چرا که دیفاین برش برای شما درس قبلی گفتم در دیفاین برش کسته شما باید رنگ کلا رنگ سیاه و سفید میفهم، دیگه رنگا رو نمیفهمم. خب بلک اند وایت اینجا گزینش فعال نیست برای من، مشکل نداره. از اینجا میگیرم سرخی رو کلا کم میکنم. خب دیگه و یک کار دیگه میکنم کانترست زیاد میکنم، این تفکیک بین رنگی چی و سیاه و سفید برای من نشان بدین، بالاترین کانترست رو برای میگیرم. خب این ساحه بک‌گراند ببینید روی برش من روی پنسل پاگ من فعال شده. خب این رو میگیرم، کدام پنسل پاگ میگیرم حالتی سیاه میشه. من این رو چی کردم، درسته؟ یعنی میره این رو سلکت میکنم، این درس امروز برای شما گفته بودم، درسته؟ از اینجا چی کار میکنم؟
روی ادیت بود دیفاین برش. خب دیفاین پترن، دیفاین برش پرسیپس. خب اینر چی کار میکنم؟ سیو میکنم. درسته؟ اینر سیو میکنم. خب اینی ببینید الان من توتی خود دیلیت میکنم. درسته؟ یعنی به صورت چی؟ یک فرض رنگ زیر سیاه بگیرین بهتر برای شما میشه. خودت در برش شما یک توتی اضافه شد، شما هر چیز دیگر میتونید اضافه کنید. درسته؟ نه برشتان گل باشه، یک چیزی که به درتون بخوره که بود درسای دیگر باز در صنفای قبلی برای شما گفتم شما چطور میتونید از این استفاده کنید. این بود درسای یا درس سومی یا صنف سومی کاستم برشیست. امید که مورد پسند شما قرار گرفته باشد، همچنان خسته نشده باشید و لذت برده باشید. پس لطفاً چنل ما را سابسکرایب نمایید. اگر خوشتان آمده و دیدید و این چنل ما را ویزیت کردین، دیدین که یک چیز برات بخور است، پس حتما چنل ما را سابسکرایب کنید اگر سابسکرایب نکردین. تا دیدار بعد شاد و پیروز باشید.